گدا اگر معتبر شود از خدا بی خبر شود. من یکی از فرزندانم محمد در واقع به لحاظ شخصیتی به گونه ای هستش که ما آزادش گذاشتیم توی زندگی شخصیش، نه ازش کاری میخوایم نه فشاری میاریم، پذیرفتیم که به هر حالشون اینجوریه و بچه کم خرجی هست و کار خودشه، نه توی سیاسته نه توی مساعده. حتی سارقان مسلح که اومده بودن خونه، وقتی میخواستم گوشیشو برم گفته با این چیه دیگه، این گوشی اینقدیره، گوشیش هم از این گوشی های ساده است. خب سارقان مسلح هم حضرت های خامنه ای رحم کردن و گفتن خب مالش رو نبلی. امین محمد رو 3-4 بار نیروهای شما سارقان مسلح از سال 78 تا کنون گرفتن، انفرادی هم بردن، 209 هم بردن، در صورت که اصلا هم سیاسی نیستند، عالم خودشه. و جالبه هر وقت هم میریزن ایشون خونه است و تنهاست و از این جوان ها ما زیاد داریم که سارقان مسلح شما میریزن، اشکالی نداره. خب جناب آقای خامنه‌ای، من با این وضعی که میبینم، یعنی این نیرویی که جمع کردی توی این سازمان های امنیتی، نظامی، انتظامی با هزینه گزاف مالی و نیز شستشوی مغزی و سوء استفاده از مذهب، از انقلاب، از جنگ و شهدای جنگ، اینو رو جمع کردی. این نیرو بخش زیادش آگاهه، یعنی آگاهی نسبی داره، مثلا میدونه تو مملکت چی داره میگذره، دوزی ها رو میفهمه، فساد رو میفهمه، خیلی جا با مردم همدرده، میفهمه، جدا از مردم نیست، تافته جدا بافته نیست. ولی خب به هر حال این نیرو تحت امر شماست، توی اون ماشین نظامی امنیتی انتظامی مثل یک پیچ و مهره جایی هست. رهبران و سران این نیروها آدم‌هایی هستند یا به شدت جزم اندیش و متعصبن و واقعا روی یه اعتقاد سختی ولو کاملا از دید ما اشتباه عمل میکنن. مثلا دشمنی خاصی با اسرائیل دارن، دشمنی خاصی با آمریکا دارن، دشمنی خاصی با ارزش‌های غربی دارن، حتی دشمن دموکراسی هن و به شدت اینها شیفته همون نوحه و روزه و مذهب سنتی و بعد هم شما هستن. حضرت عالی آقا میگن، وقتی میگن آقا واقعا آدم هایی هن که جون میدن، یا عدهشون البته، بخش زیاد دیگرشون هم قدرت و پست و مقام، اینا تو این ماشین پیچ ماره شدن. بنابر شناختی که من از این نیروها دارم و وضعیتی که خود شما دارید و مجموعه دستندرکاران، من به هیچ عنوان اثری نمیبینم که شما بخوای با مردم آشتی کنی، با دموکراسی آشتی کنی، با حقوق بشر آشتی کنی. اینا رو میگید ارزش‌های غربی، ضد اسلامی، ضد ارزش، دموکراسی، حقوق بشر، نمیدونم حجاب آزاد، نمیدونم آزادی های اجتماعی، آزادی های سیاسی، آزادی های روزنامه، اینا شما با اینها دشمنید و این سیستمی که درست کردید در نقطه مقابل اینا قرار دارد. ما دیگه این واقعیت رو باید بدونیم. مواجهتون با بیرون هم بدتره، یعنی با آمریکا، با اسرائیل، با عربستان، با اینها شما یه مواجهه جدی دارید. اینجا هم با غرب در ستیزید. به هر دلیل. آخرین اظهار نظر شما آقای خامنه‌ای در مورد انقلاب اخیر مردم عراق بود. اینا رو نسبت دادید به دشمن، به آمریکا. همچنین در مورد لبنان. اینا مشخص. آنچه که من تصور می‌کنم این هستش که شما با توجه به این عده و عده‌ای که درست کردید، با توجه به این ایدئولوژی و تفکری که دارید، با توجه به عملکردی که دارید،
پیشبینی من این هستش که شما نه با مردم آشتی میکنید، نه با دنیا آشتی میکنید و سر ستیز خواهید داشت. حالا مردم رو میگید که نه اینا ما رو میگید فریب خورده، اشکالی نداره، ما فریب خورده و بین شما با مردم جنگ خواهد شد. من میبینم بین شما به واسطه عملکردتون، به واسطه سازماندهیتون، به واسطه وضع جامعه‌ای که درست کردید، با مردم ایران جنگ خواهد شد، جنگی قطعی. حال کی من نمیدونم. بین شما با غرب هم جنگ خواهد شد، سازشی نخواهد بود. آنچه که من میبینم اینه که شما به گونه‌ای، البته نمیدونم حالا چند سال عمر خواهید کرد، اونو من اطلاع ندارم، ولی اگر عمر چند ساله‌ای داشته باشید، متاسفم اینو میگم، دوستم ندارم، باور کنید من دوست ندارم، نه اصلا خوشم میاد بگم، نه دوست دارم اتفاق بیفته، نه ازش لذت میبرم، تنفر دارم حتی، اما سرنوشت بهتر است. قذافی، صدام، ابوبکر بغدادی، بن لادن برای شما نمیبینه با این وضعی که دارید. من بسیار متاسفم که با این کینه‌ای که کاشتید در درون ملت ایران با این کارهاتون، روزی این کینه تبدیل شده به یک قده، سرباز خواهد کرد، سرباز خواهد کرد. وجدانن و خدا، نه اون خدایی که شما می پرستید، آن خدا به معنای حقیقت، راستی، درستی، به اون، نه از روی کینه میگم، نه از روی دشمنی میگم، حتی راضی نیستم به گفتنش، اما اون روزی رو بترسید که با این حرکت، این مسیر، این رفتار، این اندیشه ها، این عملکردها، با مردم در جنگ بیفتید که خواهید افتاد، و با دنیا هم در جنگ بیفتید که خواهید افتاد. میدانم در کشور جاهای زیادی مخفیگاه درست کردید، سنگر ساختید که روزی بجنگید، و خواهید جنگید، سالیانی هم مقاومت خواهید کرد، اما یادتون باشه سرنوشت صدام رو فراموش نکنید، سرنوشت ابوبکر البغدادی، سرنوشت قذافی رو فراموش نکنید. شما با ملتی در جنگ و ستیزید، خدا میداند اقلیتی هستید، قدرتمند، ثروتمند، حاکم در برابر اکثریتی با دست خالی، هم با مردم لجاجت میکنید جناب آقای خامنه‌ای، هم با دنیا. تنها تفاوت تو با ابوبکر البغدادی این است که تو در قالب حکومت و به نام قانون می جنگی و می گیری و می کشی، او در چارچوب یک جنبش طالبانی و داعشی. تفاوتتون در این، تو از موضع حکومت با مردم در لجاجتی و او از موضع قدرت و ایدئولوژی جزم اندیش عقب مانده کینه توزانه داعشیگری به اسم اسلام. پیش از این حرفی نمیزنم، ما به راه خودمون ادامه میدیم، مسیر ما مسیر درستی، مبارزه مسالمت آمیز، دموکراتیک، مبارزه ای که بر خرد، بر حقوق بشر، بر انسانیت محوری متکی است، نه بر سرنیزه و زندان و سرکوب، کینه و دشمنی و خشونت، نه.
آرزوی سلامتی میکنم برای همه عزیزان هممیهن فرهیخته آزادیخواه و آرزوی شکست و نابودی میکنم برای ستمگران حاکم. از خدا میخواهم که زنده باشم و سرنوشت شما رو ببینم و از خدا میخواهم شما هم زنده باشید و شاهد نتیجه عمل خود در همین دنیا باشید. پاینده باد ایران، زنده باد آزادی، برقرار باد دموکراسی و حقوق بشر، گسسته باد زنجیر استبداد توپ.